بهترین چیزی که از خدا میطلبید امشب، بگم چه چیزیه؟ بهترین چیزی که از خدا میطلبید امشب خود خداست. از خدا خودش بطلبید. نگه من پول بده، به من ماشین بده، به من زن بده، به من فلان بده، به من مغازه بده. بگو به خودت به من بده. این بهترین دعاست. وقتی خدا میاد با کمالش میاد، با هر 99 تا اسمش میاد، مال تو میشه. از خدا رو بطلب. اگر خودشو به داد، دنیا و آخرت به داده، ماده و معنا به داده، علم و عمل به داده. در خاتمه یک حدیث میگم، اصلا 3 تا حدیث میگم بدون شرح، فقط میخونم که چه احادیثی هست که ما ازش غافلیم. اولین حدیث، پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند الناس معادن کمعادن الذهب والفضه. انسانها، مردم مثل معدنها هستند، چون معدنهای طلا و نقره. بیام این معدنها رو کشف بکنیم. هر کدوم از شما یک معدنه. وقتی یک معدن طلا کشف میشه، چقدر طلا ازش، چقدر سکه ازش، چقدر شمش ازش استخراج میکنه. هر کدوم از شما یک معدن هست، معدن طلا و نقره. عجب استعدادهایی تو شما هست، عجب شمش‌های ارزشمند و گرانبهایی داخل شما هست، تو این کله شما هست. روانشناسا متوجه شدن، میگن هر انسان یک پروژه است، ولی قرآن میگه انسان‌هایی هستن که هر ثانیه‌شون یک پروژه است. انسان‌هایی هستن که هر ثانیه عمرشون یک پروژه تولید میکنن برای بشریت. کشور ما کم نداره، غرب و مات و مبهوت کرد، خواب از اروپا گرفت. تفاوت دانشمندان ایرانی و دانشمندان غربی این که دانشمندان ایرانی در سن 30 سال تا 35 سال و 40 سال نوابغ دنیا شدن و به کشفیات بزرگ دست پیدا کردن. سن دانشمندان هسته‌ای ایران عزیزمون، باور بکنید بین 30 تا 40 ساله. یعنی هنوز 40 سال دیگه وقت دارن که اینا هر چی در این کلشون هست گنجانده شده بیرون بیرون. دانشمندای غرب همه 70 سالشونش، 65 سال، 70 سال، 75 سال. اونا مردن دیگه چه است؟ باید علم شنگ را بندازن. جوان 30 ساله مبتکر میشه، اونم تو اتم، تو مسائل هسته‌ای. پیامبر درباره ما گفته لو کان العلم منوطا بالثریا لتناوله رجال من فارس. اگر علم و دانش در ستاره پروین بود، مردانی از ایران زمین به اون دست پیدا میکردن. در خود آمریکا فقط بیش از 6000 متفکر ایرانی وجود داره. در خود آمریکا، بس فقط آمریکای تنها، بیش از 6000 متفکر ایرانی در مراکز حساس پژوهشی دارن کار میکنن، مراکز حساس علمی، تو دانشگاه ها، تو ناسا، تو مراکز تحقیقاتی، تو لابراتورها، جاهای حساس غرب، فقط در آمریکا. این آمار من نمیدم، این آمار نماینده ایرانیان مقیم آمریکا در کنگره پژوهش مبتنی بر جامعه سراسری در اردبیل که از آمریکا دعوتش کرده بودن، اونجا آمار داد.